چه اساس همین راه به میرود یا بر شما فکر نمیکنه. بعد کثافت اساسی ملت ما در همین که زنکا ما بیسوادن. وقتی که زنک بیسواد شد اون اویله بیسواد میشه. حالی بسیار وقت سیاه میکنن اتحاد شوروی را. من بسیار فکرهای بسیار آدم خیلی راضی نیستم. در یک فاحشه نمیرفته در تاجیکستان، یک فاحشه نبود. حالی بیچاره این عیب مردم عیب زنکا نیست، عیب ما مردکا نمیتوانیم که یک شرایط درست برای همون دولت ما برای زنکا تشکیل کنیم که همون زنک فکری بد نکنه. فقط کاری ما مردکا همین زنک برای این افسوزدت کنی، این زنک اونتای باید زنک اونتای یک بار همون با چه اساس همین راه به میرود یا بر شما فکر نمیکنه. بعد کثافت اساسی ملت ما در همین که زنکا ما بیسوادن. وقتی که زنک بیسواد شد اون اویله بیسواد میشه. برای اون که زنک این اساس خونم همه مردکا در روسیه کودک قطعی همون زنک میمونه. اگر زنکی به سواد باشد فرزندش سواد میگیره. وقتی که مکتب اومد باید یک کس چنین قطعی درس تیار کنه. روسا همه خیره، همه ملت های پیشرفته همه خیره. ما همه خودی گوسفند برین در کوچه سر میتیم، در کوچه سر میتیم، میخوایم که باید دانشمند شود. و برای دانشمند شدن من مثلا یک وقت یک چیز بودم، ترینر بودم. من بچه ها را یک 40 کسه به پول مشق میدادم. میپرسیدم که پدر و مادر کدامت بگوی گریبانت میبیند که چرکینه یا نه. میگوید بعد فرزندم آبازی کنو بعد خواب رو یا سر خیزی دندانت شو سر روت شو کوچه برامدی گپ یکان تاش گپ نمیزند که پدر و مادرم هم خیر میگوید. و ما میخوایم که ملت ما پیش رود. هیچ محل ملت پیش نمی رود. برای که ملت پیش رود در اون ملت خراجات حرکت کردن در کار. همه مشکلات این مردم ما را همه حکمت رحمان و فاسگانه مردم ما قدر در سطح پست نبودن. حتی در وقت شوروی هم برادر وقتی شوروی من آدمی وقت شوروی من روسیه صدها بار میامدم در اتحاد شوروی. باور کن من در 2 سال در یاکوتیا کار میکردم. من خودم تعریف نمیکنم. از من چچنشم میترسید، داغستانیشم میترسید، روسش که هیچ حساب نمیکردم. انا سطح بلند بود. حاضر ما را یک هم کردین که یک آدمای نادرکا. من همین چیزا قطعی مثلا همین مهاجرا قطعی کار بار دارم و بیچاره هیچ سطح ندارم. برای که همون محیط همون تاجیکستان مردم به سطح کردن پرس افتاد. محیط او مکار این که یک چی هست وای انا پداگوگ گفته است که روسی کرده بعد تاجیکی ترجمهش میکنن. گفته است то что семья годами делает, улица может за неделю все разрушить. То есть то چیزی که اویله سالها قطعی تربیه میکند کوچه در 1 هفته میتوند که ویران کنه. وقتی در کوچه ما گپ حلال نیست. در دوشنبه فقط از حقارت بغیر از دغلی دیگر یگان چیز نمیبینی. وقتی که در اطراف شما آدمای همه خیلی بد رفتار و دغل و میلیتیاش میروید یگان گپ حلال نمیزنند بغیر از حقارت بغیر از دشنام. انا باید مردم محافظت کند. بجای محافظت کنی باید بخاطر حقارت. برای اینکه یک آدمای بی سطح از خفازدگی در میلیتی تاجیکستان حاضر کار کردن. مثلا تو سالهای انا 10-8 همون میلیسی‌های دور اتحاد شوروی بودن با قطعی با گپ زدن میشد. یک دانش داشتن، یک خرد داشتن، گپ زدن میشد، یک رفتار کرد. حاضر بغیر از حقارت او یک دوبینکش دادین. برای دوبینکش برای خودش محافظت کنی برای تاجیکا رو زدن است. تمام پروکراتورش میرید یگان حقوقیت نیست. سودش میرید همون خیل، پلیسش میرید همون خیل، همه جو. بعد همه کس یک معاش نوچیز میگیرن. وقتی که معاش نوچیز گرفتی که تو باید اویلت خورونی. همون پلیس هم بعضا وقت میبینیش وقتی که در دست وای غلطی برای که از تو یگون چی کشد و گیرد
تخمدوز باشه شترزو زد میکنه تو پرتو. بعد یک چیز دیگه، مثلا من آدم طبیعتم بیزه، همین خودت منوچهر یک بار در کیف زنم تو خواب کنی، دو بار در کیف زنم خواب کنی، برای اون که من آدم طبیعتا بعد من فکر میکنم انا حاضر توجیکای ما همش در همین حالت هست، همش در همین حالت. با چه تول داری منان در گفت زن که من همین دلم ما شما را باید از اولی برنامه داخل میکردیم. برنامه ما را همین دیگر ابولات هم گفتم که همون تبربیک سخنته تو هیچی، همون تبربیک نگاه نکردی که دفعه دیگه حتما انشالله تبربیک سخن میتیم. تبربیک حتما دستش خطی خیلی یک طرف و طرف بکنه به خاطر کلانسولیت و به خاطر واقعا گپای درست و میتونیم که از صحبت‌های شما استفاده بریم. تشکر زیاد. امروز برنامه را تیار کردن امروزی کمی خسته هم شدگی هستم، قریب 5 ساعت میشه. من حس کردم که بعد بسیار التماس من یک کم بودی، اما بسیار یک آدم را یک گپ 10 بار تکرار میکنن. همین دیدی که گپش به منطق رفت است، در بور یک آدمی که گپ زند که همه مردمی که برآمد تو را گوش میکنن استفاده برن، نه اینکه همین من رفتم من بچم تولد شد، بچم اون شد، سوید نشد. اما میدونه در تویستان سوید نیست، اما میدونه دینه. همین یک گپ 10 بار تکرار کردن. تبر بگی عزیز گپ دایی است که مردم اولین بار میوروین و بغیر از این چیز موضوع ندارن. همه تبربیک تولد شدگی نیستن که این مردم همش اگر سواد شد گپی مردم اگر سواد شون همشون مثل شما میبود دیگه در کار نبودیم مدعیجه اصلا خودشون دیگه از خفای زندگی شدن میگرفتن. به همون خاطر ما وقتی که با یک جامعه کار برداریم و جامعه مردمی با سواد داره، مردم بی سواد داره، دیگه نمیشه که در اوج سطح گذاری کنی. به همون خاطر ما هم کوشش میکنیم که در اینجا هر یک نفر حرف دلش بگه و نفری باشیم که بتونیم که حرف دل جامعه را گوش کنیم. مثلا بعض نفر در زندگیش هیچ وقت صحبت کردگی نیست بغیر از تلفنی که با خانواده‌اش. امروز از زیاده از 500 نفر تماشاش میکنه، گوش میکنه، او هیجان زده میشه. شاید که مثلا یک گپ 20 بار تکرار بکنه. همین خودم پیش از اینکه در پیش کامera میام دل ما در میگیره، تا در حالی که ما زیاده از 7 سال میشه که در همین صحبت کردن مثلا مبارزه هستم. یعنی این چیزایی هستن که بله این گپ شما درست است که یک نفر اگر 100 بار یک گپش تکرار کرد این گپ درست است، اما وقتی که یک نفر اولین بار میوره میگه که اولین بار ما صحبت میکنم، او را ما نمیتونیم که ناراحتش بسازیم که دل سرد بشه. او را ما کار میکنیم که او دفعه دیگه باز بیشتر صحبت بکنه. نه از نقطه نظری خودت درست. من او آدم چیز کردنی نیستم، برای اون که مردمی مور هم خیلی مردمی بیسواد کرده پرتافتن، مردمی که دو کلمه درست گفته نمیتوانند. مثلا همون خیلی شدیم که زبان ادبی خسروی تاجیکی گم شد ساده است. همون زبان کوچکی بخور بگیر ایچه آمده آدم رو همون خیلی کردن در کار که اویسته ما باید زبان ادبی دولتی تاجیکی است. من در وقتی اونورسیت خوندنم یک بچه قلعه خومی رحمتی همکورسم بود، یک وقت برآمد و بعد همین لهجه قطعی گپ زدن گرفت. یک معلمی تاریخ کپیسیس بسیار مرده که خوب بود، ولی هم با فکرم در حیات است. بعد گفت که برادر، گفت تو استودنتی اونورسیت هستی و تو زبان ادبی دولتی تاجیکی است، درست گپ زدن یاد گیر. ما در قلعه خوم هم خیلی گپ میزنیم. گفت یک قلعه خوم تا تعریف نکن، 7 خر داشت با قلعه خوم. یکی گپی وای برین آخر بعد گفت بیا، گفت اكو پامیرش برود پامیری قدی گپ زند، یخنابیش یخنابی قدی. آخر بعد زبان ادبی دولتی تاجیکی کجا میشود؟ و ما مثلا من از یک نوحه کوهستان ام، اصلا در دوشنبه خیلی عمرم اساسا گذشته که در دوشنبه نه که من از کوهستانم، وادی زرافشان. مردم ما هر کشلاقش لهجه داره. ما حرکت میکنیم که مثلا زبان ادبی دولتی تاجیکی رو درست گپ زنیم. من نمیگویم که من بسیار درست گپ میزنم، من حرکت میکنم. مثلا در وادی زرافشان بخور بگیر دف شو چوکه سای ای چومشای همین گپا رو استفاده نمیبره. مثلا گیر میگوین، خور میگوین،
رو میگن، برو نمیگو، رو شین. بسیار با مثلا من اکن چیز یک وقت یک برادر کلابی گفت که ما همین زبان دولتی به نزدیک. بعد من یک کلمهش گفتم دیگه خاب کرد. گفتم اساسا کلمه اتاتون و خاب کرد. اتا گفتم این کلمه ترکی است. درباره محل رفتی که ما گفتم خونی مرده ما محلچگی که ما هست. اما من عموما منوچهر عموما من محلچگی از همه برادر منوچهر محلچگی از همه چیزی بد است. باید ما توجیه شویم. با این گپ من معنای محلچگی نداره. پروست من امو گپ من چیکی باید ما حرکت کنیم که ادبی درست گپ زدن یاد گرفت. ما اصلا حاضی یک چیز از ده برادر عزیز، وقتی که ما میگیم ادبی، حاضی مردم ما حتی اگر که با همون لهجه‌ای که در خانه صحبت میکنن صحبت کنن، من راضیم. میدونیم به خاطر چی؟ به خاطری که امروز نه تنها همون لهجه‌ای که شاید که مثلا بعضی کلمه ها دیگر طور گفته شان استفاده این برن. مثال مثلا ما مردم کوهستان، ما مثلا در جای ما زندگی میکنیم، ما میگیم که الاو خونه، انجور خونه، مثال گفته ایستادم. امروز مردم در همون کوهستان میگن کوخنی، مثال گفته ایستادم که همون چیزایی که مردم تاجیکی استفاده برن. الاو خونه درسته، در جای ما آشخونه میگویم. مثلا آشخونه مثال گفته ایستادم که بعضی چیزایی هستن که درست. من مردم تحقیر کردنی نیستم، برای که این عیب مردم نیست، این عیب همون مکتب. فهمیدید؟ کارخانه‌های دولتی ها در همون تلویزیون تاجیکستان میبرون لهجه خطی گپ زد. فهمیدید؟ انا کثافت ما در کجا؟ ما آهسته زبان ادبی ما رو گم میکنیم. و برای چی من گفت سودیا؟ من این قضیه یگان مردم درباره زبان ادبی شما 100% درست میگین آقای تبربک. اصلا من هم طرفدار او هستم که مردم زبان مادری خود و ادبی خود خوب بیاموزن، صحبت بکنن. فکر نکنم که اونقدر مشکل باشد. اما ما امروز در یک سطحی هستیم که باید کوشش بکنیم که حداقل مردم بدون کلمه‌های روسی زبان تاجیکی را صحبت بکنن. ما فکر میکنیم یک نفری که لهجوی صحبت میکنه او تیزتر میتونه که با زبان ادبی صحبت بکنه از اون نفری که لهجوی را 50% روسی گپ میزنه. به همون خاطر تشکر زیاد برادر تبربک، تشکر به همه بینندگان عزیز. من راستی خوشحال شدم از اینکه شما داخل شدین. دفعه دیگه انشالله از اول در این باره صحبت خواهیم کرد. منم گفتم که خسته شدم، اما به خاطر کلانسالی شما گذاشتم که شما صحبت بکنین. لهجه خوب دارین واقعا. این لهجه که شما صحبت میکنین، بله این لهجه بودی درفشان، یعنی لهجه خیلی خوب است، فهمو هست و لهجه برادری غرمی هم خوب است، لهجه برادری کلوبی هم زیباست. اما وقتی که همه مردم به هم لهجه زیبای خود گپ میزنن، چون اگر ما امروز یک موی سفیدی که اصلا کلمه روسی را استفاده نکنیم برای بگوییم که به همین لهجه خود گپ زنه، خوب اون لهجه جوانا را ما نمیگیریم، دیگه لهجه همون نفرایی را میگیریم که بدون این ها و حو گپ میزنن. مثلا نفرایی که واقعا هم زبان خود هم لهجه خود کوشش میکنن که داشته باشن، مشکل نیست. در این باره ما حتما با شما صحبت خواهیم کرد. درباره لهجه، درباره زبان یک برنامه میسازیم. برادر تبربک تشکر زیاد. خدا نگهدار شما باشه. همه تماشابینان عزیز خداوند نگهدار همه شما باشه. ان شاء الله که هر روز پنجشنبه گوش میکنم. تشکر زیاد برآمده خودت گوش میکنم. از پیشم یک وقتی قنیگونو میکردم، بعدمون از گرمانیا بسیار برآمد میکرد. یک گرمانی و یک وقت درباره همون یک دختری که تاجیک، دختری که در افغانستان، تاجیک افغانستان مثلا مقایسه کردن، چه دختری که افغان چه آزاد گم میزنه، دختری که تاجیک دو کلمه گم میزنه، گپزنی را گم میکنه. همه چیزا رو همش من گوش کردم. بسیار پروگرام‌های خوب داره. مثلا پروگرام‌های تربیوی بسیار شدن از سرکار که مردم خلاص قاشق درست قپیدن و گپ زدن و کوچه برآمد چه رفتار کردن، همه چیزا رو گو پروگراماتون گوش کنید.
که مردم بسیار است نمیدونن. در این فکرها هستن، واقعا درست میگن. یعنی بعضی چیزای تربیوی میخواهیم داشته باشیم. انشالله که باز هم با شما در صحبت خواهیم بود. شما در همون در همون یوتیوب در اونجا بنویسین که من برای شما ایمیل خود روان کنم، در اونجا میتونیم که با طریق ایمیل صحبت بکنیم. بعضی تیم‌ها شاید که ما از شما بیاموزیم و هر نفری که در اینجا عالم است، من میدونم پروفسورها در اینجا نشستگی هستین، هر نفری که میتونین به من کمک بکنین. شاید فکر بکنین که بعضی چیزا را میتونین که مثلا بفرستین برای من در فیسبوک من، در اینستاگرام من، شما میتونین چیزا را بفرستین و ما کوشش میکنیم که با همون برنامه‌های تربیوی را بیشتر بکنیم. تشکر به همه شما. خدا نگهدارتون باشه تا برنامه دیگر.